خدا خر را آفرید و گفت تو بار خواهی برد از زمانی که آفتاب بدمد تا شب و 50 سال عمر خواهی کرد. خر گفت میخواهم خر باشم اما فقط 20 سال عمر کنم. خدا پذیرفت. خدا سگ را آفرید و گفت تو نگهبان خانه انسان خواهی شد و هرچه دادند خواهی خورد و 30 سال عمر میکنی. سگ گفت میخواهم سگ باشم اما 15 سال برایم کافی است. خدا پذیرفت. خدا میمون را آفرید و گفت تو مدام از شاخه‌ای به شاخه‌ای میپری و 20 سال عمر میکنی. میمون گفت میخواهم میمون باشم اما 10 سال عمر کافی است و خدا انسان را آفرید و گفت تو اشرف مخلوقاتی، سرور تمام زمین و 20 سال عمر میکنی. انسان گفت میخواهم انسان باشم اما آن 30 سالی که خر نخواست، 15 سالی که سگ نخواست و 10 سالی که میمون نخواست به من بده. و این چنین شد که ما فقط 20 سال مثل آدم زندگی میکنیم.